موسا یه چیه بخوری یا بیارم موروسی؟ اگر بیارم یه بسر خدا قوت دست در نکنه من توی که گوی آماده بود مثلا ایدی نومه زنگش نزنی؟ چی؟ ایدی نزنی نزیم اما گوشیم نتیمه کنترش بلش که بیاش چیه بخوری تابه اینه صاف کنم صاف کنم صاف برش کسیفه بیا بیا نه یه حساس اه اینه که حساسه بابا اصلا اینه یکم اینو تو چشمش بعضی به قصد نگوش کنم خوبه هر داشت رو تا بشنوش ها؟ او برش نکش یا دیگه ایش شوی بخریم اینجوری؟ تا بردم من بخواه یه چند رو دست تا بوسی بیارم نه باسی تقریبا که تا داریم نه نامه ولی من داخلش از یاد میاد نیده شنامه برو دیدم یه چی؟ دیگم سیمان پیام و رشیان پیکان بارگی آرمش من دخوان سیمان بود تا باشکه چی گوی نموها کن فاطمه بگم خوشگل اما آره نده خواستیم ما بیاره بگم خوشگل اما خوش بیاره بینیم بیت شوی بخواه تا داغه بیت شوی بخواه فاطمه نیومد تا موندم در اومد من بین تا نه نیمش نه نبی اومدم در من مثل چرخی هفت چشمان بیو داخل که آقا خانده خیلی برای خواهی بوست خیلی کنی نه باتا عبدی کار یا سیمان شاخ کو ساعت سای رسه کن یا تا 4 وقت دست او سیمان او رو به هم زیم ماه فقط شاخش کن تا دیوار همین است سیلی؟ آدم شکرمه بیام بخوام فاطمه بیم یه شکرمشونه بیده دیش سیلی شنگاه نه از شوبه هست نیست تصادف ناموسته دهنی چنو فعلا بسیار ما کنیم در برداشت همین اینو بیا بالا رسونه بیا بالا توی رای درست کنم ده برو پایین حال ایگام این ایوون چه معنی خیلی درست کنی یا نه؟ ایوان هم دیگه درست
نه چی گم هی می پله درستی کنم یه باپر رو بود من باید ها باقر رو ولی خب این باپر رو پله نه مثل به هم بابا سلام. سلام خوبی؟ چه خبر؟ خوبی؟ تازه چی کنی؟ هی رایام پله کارگاه بهتره میبینی فکر ایدی اورانه گونمنومه همه راه که با ایدی دیشه سومه یواش یواش میمون بالا اصلا صداش هم زن چی ساعت کردی آوردی؟ چه؟ فقط انگار تخته میبینم و چرخه سیمانمو بنده خواب پیکانباری که صبح یارم خب باشگله اما تمثال برم باش بر جونه خواه پلن یو ارتر درست کنم پیلن پله چیه؟ همین جایی هم داخل کاره یعنی کسی گوری؟ ها باش وای مداد تا صاف کنم تاقش که تا این راجع رو بچینیم و حالا جایش دستموی واسه فعلا کار کنیم حالا بعد شو بحث بریم کار تا اروپا هم فهمه سنجی خمو تو بسن اونو باز کنم بدی؟ حاضر تو تا یکم بگیم چه خیلی کنم؟ نه ها اولو ماسکو تو باش. چی دیگه بازش کن انتقاد شو خیلی اناره زیاده باشه
درخت آوردم. یا راستی که پس داده کن. اوه سیمان خوشش را خوب بگو پس آبیو بگو پس آب دیدم بیو کمشو فاطمه من علیه بگو پس آب دیدم بیو کمشو جونم حالا رای اصفهان کیه؟ صبح خانه عملی کسی ما باشه ازم نردم قربونه خدا ایگون ایدی اینه سماقه تا بکنیم شو میخواه بدش کن سماق خیلی خوبه اینقدر درختش هم میره بیا کار کن ایسی نوره بیا شای انا رو بریم زایی که اورو ما جاده بی همین صاحب باغه و موقع بچنش اینه نه ما ماشینم راحت تر از او پشت بید ایسی ایسی ماشین یادیم شد بله چه؟ اگر بایی هیچ اید برای بپوشی خندی؟ باید پاپیون باید اینو بسن تاثیر بکن بمیار ایدی هیچ ریشه شو؟ بتامینش کن بیا خوشمون نه خون قشنگ بشی بزنش میایی با خون قشنگ بزنش اوچ مثلا چی تو ایتری منی ترا؟ خندی؟ برای بشی کلنگه بیارم؟ ها دید خدا بورنه معنی خوری نه ها ها رای درخت بکنیم که ریشهش کبار میکنه خفشو همین خوب منه ها وسط چه بره ایدی کم بی وسط ایدی بله وسط بره کو وسط وسط ای درختی به وسط شو وسط کور وسط یو وسط چی هم وسط ای دو تا برم هم وسط ای تا بیله بیا بیل نه خواهیم اسم بابی بریم
کف دست من یه کاری گرم تا من کارم کار کنم برگردم نسی اید بابا تو خوشگل باشه ایدی بکن میخوام باش یه گلی درست کنم یه سفره 7 سینمون افتا اینو خیلی یه نورد ایدی یه درخت دیگه هم اون نیست بزرگ قشنگ قشنگه ماشنگه خیلی قشنگه یه نور بخوری من ایدی زنگ بزن موسا ها؟ زنگ بزن و موسا بگو بیا غذا بخور بیا گوشی بیا تا خام زنگ بزنم درخت او بان که کاشو گوشی ماشین بالا الو خوبی موسا کجانی بیا غذا بخور نکنه لوبیا دوست نداری کبر بیا خب یعنی حتما اوره خوری غذا تو یه غذا درست کنم البته درست سنخ نکرد اجرایت مزاحمت میام قربونت خدا ایدی ایگو مرم هونه خاله مینو همین خالم گرایم سی نهار لواسه هم رو نهار شب بخوره گمه نیم ساده یا باش بیا بیا غذا بخور ایدی ادخلدی بیا بیا سه چه غذایی سی درست کن سی آشپزی ها سی آشپزی تو بخور زندان بیا سکن هر کن آی خدا راستم انت گوشی منه نی ادیبی زنگه ها نوایی بیا اصلا بیا کمک کنم خبر اصفهان اینجا هر روز اصفهان چی کنی این خبر یه ماشین سی حسین مکردایم بیاد دنیا ماشین داره بسم الله پدر خوش میده هم موسا موسا نجیبا مردگاه هونه خالش راستم نه روزا بهم گوست من بعد بخت چرا داره بودم غذا زیان بخرید چاش داری مثلا من مرجم من چاش داری بنده خدا میزبونه نه اون کوفی صبح کی نگی موسا نگی چاش داری که گیم اسم مرگیمه
بده کنه کمکی کنه بده کنه که حرف حسابت چنه؟ Dieses, oh, میگم حرف حسابت چنه ایدی؟ işte bakıyorum bu. سلام کن سه سرما چه بیت یا؟ نارنجل نابود چه چه بیتی آموزا؟ دایی چه میتونی سه چوش بکن بابا بچینیم شو من چه داشتم که چیش خیلی او داره افسون خیلی هم چند خور بزن ایدی؟ ها چند خور بزن چه؟ چند خور بزن آی خاکی های خاکر میششم بزنم بزن نمیام خدا خسته Chicken. ها خوبی. آره. چیکنی. کدو درخت ایرم تیم دونیه آه. خیلی عذابیان ریشه بیم های ملات از کار نچه خوش کن میخواد. خدا خواهی دارم سلام واقعا خراب بودی؟ نمه فوقرن یوری فاطر. نریزم با؟ اوه تا فوقرن به همون فوقرن قاتش کن. تی بیاری شابرا. نه یارمش چه مشکل تو این کام با ارزان سید نیسا هستی؟ نه برا ایدی کار داری؟ خواهنده من مصابه خواهشی خواه یا بلا دستش باید از این تو بستر بریم موسا نه. یا ایدم سر ها؟ یا ایدم چینی بعد دوباره باید شو بست. این رسمه به بالا. با پشت بیا. موسی بیانم پات بیانم خبرم var. Beş. Şuna.
ایدی به این درخت خیلی برای Tayran şebeti var rastımı dümeni beni خیلی Tayran şey dedi. نه برو یه منو برو برو نه شکر پنجره خیلی چه بکنیم میگم همین راجع میگم پنجره کنیم فعلا بسم الله شبری الان این قبل بس چی؟ یه دونه خیلی ها سپاه بیشتر نیست خب چیکار منو ولی من از رو بوده این واقع سوالا